اکبر الله اکبر. تا حدودی اشاره شد به این که سوره مبارکه الرحمن به منزله شرح برخی از اصول جامع و کلی قرآن کریم است. اون اصل کلی که فرمود الله خالق کل شیء که ناظر به کان تام است، و اون اصل کلی که فرمود احسن کل شیء خلقه که ناظر به کان ناقص است، تا حدودی دارن تبیین میکنن. این احسن کل شیء خلقه گرچه به این معناست که هر چرا آفرید زیبا آفرید، اما این معنا هم ازش استفاده می شود که از این زیباتر ممکن نبود طبق اون قیاس استثنایی. یعنی یک پشه، یه موجود دریایی، یه موجود هوایی را که خدا آفرید، از این بهتر دیگه ممکن نبود. زیرا اگر از این بهتر ممکن بود و این موجود نیازمند به اون بود، ذات اقدس اله اون را نیافریده باشد، این مقدم لکان اما للجهل او للعجز او للبخل، این تالی و تالی به اصله مستحیل فالمقدم مثله. پس بنابراین هر چرا خدا آفرید نه تنها زیبا آفرید بلکه احسن ما یمکن است. یعنی این پشه از این بهتر دیگه ممکن نیست، پشه باید همینجور باشد. این ماهی از این بهتر دیگه ممکن نیست، از این بهتر یه صنف دیگر است. این پرنده از این بهتر دیگه ممکن نیست، اگر از این بهتر باشد یه صنف دیگر است. این احسن کل شیء خلقه هم میتواند ناظر به این باشد که هر چیزی هر چرا لازم داشت به او داد، اعطا کل شیء خلقه، همین که از این زیباتر ممکن نیست. از طرفی ذات اقدس اله خود را به عنوان احسن الخالقین معرفی کرده. احسن الخالقین اگر بخواهد کاری انجام بدهد احسن المخلوقین را می آفریند. منتها این احسن ها فرق میکنند، هر چیزی در شأن خودش احسن و ما یمکن است. البته انسان کامل از همه اینها احسن است. مطلب دیگر این که برای ذات اقدس اله اسمایی است که گفتن اسماء الحسنا. این حسنا مؤنث احسن است، یعنی هم سبوح است هم قدوس. این اسماء الحسنا یعنی هر اسمی را که ذات اقدس اله دارد احسن الاسماست. این احسن دو پیام دارد، هم پیام سبوح را هم پیام قدوس را. این نحن نسبح بحمدک و نقدس لک که کار فرشته هاست، یا تسبیح و تقدیسی که وظیفه ماست، این تکرار نیست. تسبیح تنزیه حق است عن نقص، تقدیس تنزیه حق است عن الکامل. خدا معزه از آن است که کامل باشد بلکه اکمل است. این تنزیه و تقدیس تکرار نیست، سبوح و قدوس تکرار نیست. یکی تنزیه از نقص است و بعد تسبیح، یکی تنزیه عن الکامل به تثبیت اکمل است و بعد تقدیس. لذا اسماء الحسنا که این حسنا مؤنث احسن است. خدا اسم حسن ندارد، خدا هر چه دارد احسن است. خب اگر خدا که احسن الاسما را دارد، این احسن الاسما بخواهد مظهر داشته باشد، احسن المخلوقین خلق میکند. منتها احسن ما یمکن. تو این مخلوق ها البته انسان کامل احسن خواهد بود. مطلب دیگری که در قرآن کریم هست به عنوان اصل جامع اینه که انا کل شیء خلقناه بقدر. یک، کل شیء عنده به مقدار. دو، اینا جز جوامع الکلم اصول کلی ان، کلیات قرآن ان
که در آیات قرآن مخصوصا در سوره مبارکه الرحمن این کلیات تشریح می شود. لذا فرمود شمس حسابی دارد، قمر حسابی دارد، اون گیاهانی که ریشه دارند ولی ساقه ندارند مثل درخت نیستن، نجم، اونا حساب دارند، اونا که درختن حساب دارند و آسمان حساب دارد، زمین حساب دارد. اما این که فرمود و السماء رفعها و وضع المیزان، این ناظر به جعل ترکیبی نیست که یعنی اول آسمان را خلق کرد بعد آسمان را بالا برده باشد، بعد زمین را خلق کرده باشد زمین را آورده باشد پایین، بلکه برابر آیه 30 سوره مبارکه انبیاء که اولم یر الذین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقا، اول اینها یه ماده بسته بودن، بعد یکی را خلقه مرفوعتن میشه آسمان، یکی را خلقها موضوعتن میشه زمین. نه اینکه و السماء رفعها اول آسمان را خلق کرد بعد این رو برد بالا، بعد زمین را خلق کرد آورده باشد پایین، بلکه خلقها مرفوعتن، خلق الارض موضوعتن، اول اینا بسته بودن رتق بودن، بعد اینها را باز کرد در حال گشودن، یکی را بالا دیگری را پایین. و السماء رفعها، این والارض وضعها در آیه 10 باید در کنار رو ذکر می شد، لکن برای اهمیت عدل که بالعدل قامت السماوات والارض مسئله میزان را ذکر فرمود میزان ستون زندگی است. هر کسی هر کاری انجام میدهد در برابر اون کار یه حق ثابتی دارد، نه کمتر نه بیشتر. این ستون زندگی است. مثل اینکه دین یه ستونی دارد به نام نماز. این بارها به عرضتون رسید، اگر در هیچ جای قرآن یا روایات به ما نگفتن نماز بخون، برای اینکه نماز خوندنی نیست، چون از صلاتو عمود الدین، ستون را نمیخونن، ستون را اقامه میکنن. اگر خدای ناکرده یه جای قرآن گفته بود که اقرأ الصلاة، این کتاب دیگه کتاب حکیمانه نبود، دیگه نمیتونست بگه ول قرآن الحکیم، چون اگر این کتاب حکیم است و اگر دین نماز را ستون میداند، ستون خوندنی نیست، ستون اقامه شدنی است. لذا هر جا سخن از نماز است، اقیم و یقیم و یقیمونه، یا اونجا که در یصلی سله به مانندان، یعنی اقم الصلاة لذکری، نه اینکه اقرأ الصلاة. خب ستون را باید اقامه کرد. فرمود میزان ستون زندگی است، چون عدل است. این عدل را با گفتن و سفارش و نصیحت و موعظه نمیشه در جامعه احیا کرد. این ستون را باید اقامه کرد و اقیم الوزن. منتها 4 تعبیر درباره این ستون گفته شده که 3 تعبیرش 3 معنای خاص خود را دارد. یکی به اون احد المعانی ثلاث بر بگردد. در مسئله میزان فرمود ما میزان را نهادیم اونطوری که زمین را نهادیم، اما برای چند کار. یکی این که این میزان که محور عدل است، ما گفتیم ان الله یأمر بالعدل والاحسان، اما عدل بالاخره یک میزانی میخواد. در مسائل علمی میزان کتاب و سنت است، در مسائل مالی و اقتصادی میزان همین ترازوست. در قیامت یه میزان دیگری است که غیر از این میزانهای علمی حصولی و مانند آن، یا میزان مادی سنگ و ترازوست که اون رو در سوره مبارکه اعراف گذشت که حالا ممکنه بهش اشاره بشه. فرمود میزان را شما باید اقامه کنید که این 2 کفش در محور عدل باشه. این اولین وظیفه است که این
ترازو ناقص نباشه. این ترازو یه کفه‌ای دارد که وزن میذارن، یه کفه‌ای دارد که موضوع میذارن. فها هنا امور ثلاثه: المیزان، الوزن، الموزون. 3 بار که کلمه المیزان تکرار شد برای این 3 اصل است. یکی خود این ابزار سنجش است، یکی کفه وزن است، یکی کفه موضوع. لذا فرمود و وضع المیزان. این وضع میزان یعنی ترازو را ذات اقدس الله مشخص کرد. تو سوره مبارکه حدید میزان را در برابر کتاب الهی قرار داد. آیه 25 سوره مبارکه حدید: لقد ارسلنا رسلنا بالبینات و انزلنا معهم الکتاب و المیزان. این اختصاص به یک دین ندارد، این جزء برنامه های نبوت عامه است. لیقوم الناس بالقسط. نه تنها مردم عادل باشند، عدل واجب است، ولی مشکل جامعه را عدل حل نمی کند. مشکل جامعه را قیام به عدل حل می کند. یعنی اگر دیگری عادل نبود، عده قیام بکنن او را سر جاشون بشونن. بارها به عرضتون رسید که از عالم کاری ساخته نیست، از عاقل کاری ساخته نیست. عالم و عاقل سعی بکند گلی به خود از آب در ببرد، این مشکل حل نمی کند. این لعلهم یتفکرون، این مشکلات شخصی حل میشه. یعنی اگه کسی عاقل بود، عالم بود، مؤمن بود، مشکل خودش حل میکند، گلیم خود به در میبرد ز آب. بخواهد جامعه را نجات بدهد، باید قائم بالعقل باشد، قائم بالعلم باشد. و اون آیاتی که دارد که لقوم یعقلون، لقوم یعلمون، مثل امام رضوان، جامعه را میزان و ترازو دار میکنند. این اختصاصی به کیل و وزن و کشاورزی و دامداری و امثال ذالک ندارد. اصل جامعه کلی اینه که چه در محدوده ملی و محلی، یعنی داخله حوزه اسلامی، چه در محدوده منطقه‌ای، یعنی داخله حوزه توحید با اهل کتاب، با موحدان، چه در حوزه بین المللی با جامعه بشری، چه ملحد، چه وثنی، چه غیر وثنی. در هر 3 بخش فرمود لا تبخسوا الناس اشیاءهم. این از جوامع الکلمه دیگه. این یه اصل کلی جامعه است، یه موجبه کلیه یا از طرفی سالبه کلیه است. فرمود حق هیچ کسی را کم نیار. حالا شما چه کار دارید؟ اون طرف کمونیست است یا غیر کمونیست است، جنس فروختی با سالم بفروشی. این دین میشه دین جهانی. پول مردم رو باید بدی. اگر چیزی از کسی خریدی باید همون اندازه بدی. حالا یه وقتی کسی میخواد تدریس کند، یه وقتی میخواد تألیف کند، یه وقتی سخنرانی کند، بی مطالعه بخواد حرف بزند، این قرآن میگه این کار حرامه دیگه. شما وقت مردم دارید برای چی میگیری؟ این که نگفت مسلمان، نگفت یهودی، نگفت خوراکی، نگفت کشاورزی یا دامداری، از شی جامعه تر داریم؟ نه، هیچ کلمه جامعه تر از کلمه شی نیست. اینم جمع بسته شد دیگه، از اشیا بالاتر نداره که. ما هیچ چیز مردم رو کم نذارید. حالا اگر چه حوزه چه دانشگاه یک کسی استادی رفته درس بگه بی مطالعه، این آیه میگه این کار حرامه. سخنرانی میخواد بکنه، تکرار میخواد بکنه، بی فایده حرف بزنه، این آیه میگه این حرامه. جلسه رو میخواد اداره کنه، مطالعه قبلی نکرده، فرصت مردم رو داره تلف میکند، این آیه میگه حرامه. لا تبخسوا الناس، چه مسلمان چه کافر. شما میخوای حرف بزنی، بالاخره یه همایشی هست، یه سخنرانی هست، یه جا داخل درس بگی، یه جا میخواد مشورت بکنی، یه جا میخواد اظهار نظر بکنی، هیئت امنای مسجدی هستی. از این جامعه تر که فرمود
لا تبخس الناس اشیاءهم. اون وقت زیر مجموعه اونها سوره مبارکه الرحمن هست، زیر مجموعه این اصل کلی سوره مبارکه مطففین است. خرید و فروش، کالا، تجارت، هر پیمانی با هر کسی بستی به اندازه کافی وفا بکن. لا تبخس الناس اشیاءهم. الحمدلله.